بیا داروک، بیا بیرون، بیا دیگه. عمه چه خبره؟ بیا بدو. بدو دفنه بیا. اسکی خونه ای؟ آره اومدی خونه؟ نه نیومدم، هنوز تو ترافیکم. حالا خوب گوش کن، الان که در خونه رو زدم بگو من تو اتاقم دارم گریه میکنم. باشه؟ مگه کی میاد؟ باز چی کار کردی تو دختر؟ چرا همش فکر میکنی من کاری کردم؟ اون کاری که گفتم و بکن، ببین کی در میزنه.